در حالی که صفهای مردم در مقابل مراکز توزیع مرغ در روزهای پایانی سال طولانی تر شد، برخی مسئولان دلیل کمبودها و گرانیها را خریدهای هیجانی مردم عنوان کردند. بر اساس آماری که متولیان صنف مرغداران گوشتی ارائه می کنند، نیاز واقعی روزانه بازار مرغ 6000 تن است و واحدهای پرورش گوشتی روزانه بیش از 7000 تن مرغ توزیع می کنند. اما باز هم دسترسی مردم به مرغ دولتی کم است. شروع گرانی به علت این بود که تأمین نهاده به موقع انجام نشد، میزان جوجه ریزی کاهش پیدا کرد، میزان نهادهی که به مرغدار دادن در حد 40 روز بود، یعنی برای مرغ سبک بود. توجه میکنید مجموعه این سه عامل باعث شد که میزان مرغی که وارد بازار میشه از حد نیاز کمتر بشه و این طبیعتاً نظام عرضه و تقاضا رو تو بازار به هم زد و قیمت رو در بازار به سمت افزایشی شدن پیش برد. به واسطه اینکه موضوع تنها با مدیریت دولتی، چه از لحاظ سیاست گذاری، چه از لحاظ مدیریت و چه از لحاظ توزیع و چه از لحاظ نظارت، همه در اختیار دولت قرار گرفت و تشکل‌ها به بازی گرفته نشدن تو این جریان، عملا این هم باعث شد که توزیع و تخصیص در واقع به موقع انجام نشد و باز باعث شد که مرغدار مجبور بشه بخشی از نیازش رو لااقل بره سراغ بازار آزاد. به اضافه این که قیمتی که دولت اعلام کرده به نظر ما قیمت مصلحتی است و با قیمت هزینه‌های واقعی تولید مرغ فاصله داره. این قیمت حتما باید اصلاح بشه که مرغدارها با خیال راحت‌تر در محیط امن‌تری بتونن تولید بکنن. توزیع مرغ در واقع بعد از که مرغ در واقع از مرغداری‌ها و از مزارع خارج شد، از اون به بعد نیاز به این داره که یک سامان منظم‌تر و شفاف‌تری براش تعریف بشه که بشه واقعا این یارانه‌ای که دولت در ابتدای زنجیره تزریق کرده تأثیرش رو ما تو مصرف کننده ها ببینیم. میگن تو میدان بهمن که مرکز توزیع عمده هست، با جواز کسب یا با هر چیزی میرن 500 کیلو 400 کیلو مرغ میگیرن، 100 کیلوشو ممکنه توزیع کنن، 400 کیلوشو برن آزاد دو بفروشن. اینا مسائلی است که بالاخره باید یه سامانه منظمی براش تعریف شه. البته ما اعتقاد داریم، ما اعتقاد داریم نظام تنظیم قیمت در بازار کالاهایی که مصرف عام داره، این باید بر اساس نظام عرضه و تقاضا باشه. از اول سال تا حالا هر چی که دولت قیمت گذاری کرده، بازار مسیر خودش رو رفته. مرغدار ما در 3 ماه اول امسال با ارزان ترین قیمت مرغش رو فروخت، یعنی مرغی که پاش 8000 تومان 9000 تومان در اومده بود، 10000 تومان در اومده بود، به قیمت کیلویی زیر 6000 تومان فروخت. و امروز که ما خدمت شما هستیم، هنوز که هنوز هست، متوسط قیمت مرغ که دست مرغدار رسیده حدوداً 12800 تومان بوده، یعنی هنوز به قیمت مصوب هم نرسیده و متوسط قیمت مرغ کشتار شده نزدیک به 19600 تومان بوده. ملاحظه میکنید که هنوز ما متوسط قیمت اون تازه به قیمت مصوب هم نرسید. این نشون میده که در واقع بازار مرغ یک بازار رقابتی کامل هست و تا اونجایی که ما میتونیم باید مدیریت عرضه داشته باشیم، یعنی بتونیم عرضه رو مناسب بکنیم، به طور قطع با عرضه مناسب بازار خودش رو پیدا میکنه، در پایین ترین حاشیه سود میتونه مرغ رو به دست مصرف کننده برسونه.
با وجود همه این اظهار نظرها، آخرین گزارش‌های میدانی خبرنگاران و حتی گشت زنی‌های اتاق اصناف در برخی مراکز نشان می‌دهد که مرغ حداقل 10,000 تومان گران‌تر از نرخ مصوب عرضه می‌شود. به همین دلیل 27 اسفند ستاد تنظیم بازار مصوب کرد تا همه واحدهای صنفی ملزم به عرضه مرغ با قیمت هر کیلو 20,400 تومان شوند و غرفه‌داران میدان بهمن هم مرغ را با قیمت 19,400 تومان به خرده فروشان عرضه و فاکتور ارائه کنند. علت گرونی چیه؟ چرا اینقدر قیمت نوسان داره؟ یه جاهایی حالا تا همون 20 تومانی که اعلام میشه دارن و ولی جاهای دیگه حتی تا 30-35 تومان هم میره؟ ببینید، جاهایی که مثل سازمان میانی، مثل قرف سازمان میانی، مثل فروشگاه زنجیری، مثل اصنافی که به قول معروف نظارت ما هستن داره انجام میشه و ما کالا رو در اختیارشون قرار میدیم، به نرخ مصوبه. ولی بخشی از این مرغی که الان در میدان بهمن داره با پروانه کسب واحدهای صنفی مواجه میکنن و مرغ رو میگیرن، اینا یه مقدار نظارت باید بیشتر روشون باشه که به نرخ مصوب مرغ رو عرضه کنن. چه اقدامی برای به تعادل رسوندن قیمت مرغ توی بازار انجام دادین؟ چرا هنوز این قیمت‌ها پایین نیومده؟ مردم بدونن اون گوشت مرغ به میزان کافی هست، کمبود یعنی موجود وجود نداره، برنامه‌ریزی صورت گرفته برای تولید، نهادش تامین شده، همه این اتفاقات صورت گرفته. مردم از خریدهای هیجانی خودداری کنن، به میزانی که نیاز دارن بگیرن، اگر فعلا در حال حاضر نیاز به ذخیره مرغ ندارن ذخیره نکنن، به همون میزانی که مصرف دارن الان بگیرن تا این قضیه حل بشه. چون متاسفانه الان یه شرایط ایجاد شده به دلیل اون بحثای روانی که در جامعه ایجاد شده به واسه کمبود مرغ، مردم دارن میگیرن. ولی بدونن که ما برنامه‌مون صورت گرفته، بدون وقفه داریم قرضه رو ادامه میدیم، در ایام تعطیلات عید هم قطعا با همین روند ادامه خواهد داشت و مشکلی از بابت تامین و توزیع در ایام عید ندارن، در همون مقطع میتونه دیگه. یعنی معتقدید که تنها علت بالا رفتن قیمت مرغ خریدای هیجانی مردمه؟ دقیقاً. شما بدونید که ما الان از خدمتتون ما بیش از نیازمون الان تولید داشتیم در این ماهای اخیر، ولی به دلیل همین اتفاقاتی که افتاد، این بحثای صفحه و اینها نشون داده شد توی درآمد و نمیدونم توی بحثای رسانه‌ای، این دامن زد به این بحث که شاید کمبودی شاید اصلا که ما واقعا کمبود نداریم، ما واقعا تولیدمون به میزان کافی هست و میتونیم به قول معروف کل مصرفمون رو تامین کنیم. بنده به عنوان یک کشتار کن که هر شب کشتارگاه حضور دارم، مشکلی توی کشتار و عرضه مرغ نداریم. تمام مرغداریای قم مرغاشون آماده ذبح شده. کشتارگاه صنعتی قم آمادگی داره روزی بیشتر از 80 تن مرغ ذبح کنه و بین مردم توزیع کنه. تنها مشکل اینه که مردم شروع کردن به پر کردن یخچالاشون و انبار کردن مرغ. اگر مردم به همون مرغ روزشون یا هفتهشون قانع باشن، هیچ مشکلی تو توزیع مرغ نیست. کسایی که دیروز مرغ گرفتن امروز هم مراجعه میکنن. وقتی ازشون میپرسیم چرا اینجوریه، میگه میترسیم مثلا برای هفته‌های دیگه مرغ نباشه. ولی با این اقداماتی که انجام شده هیچ مشکلی در برای مرغ وجود نداره. تمامی مرغداری‌های قم مرغ آماده ذبح دارن. الان تا اومدی میگه دیروز چرا ساعت 9 توزیع کردی؟ میگم من دیروزم بودی؟ یارو دیروزم بودم. خب دیروز بودی، امروز چی اومدی؟ میگه مثلا من 6 تا خانواده را چیز میکنم، با برای 6 تا خانواده مرغ ببرم. به خاطر مرغ، ببین کرونا از این نمیشه. به خاطر کرونا ده. سر هفته نی اومدی اینجا. بعد چند تا بهتون مرغ میدن؟ اگه برسه دو تا، نرسه یکی. الان کیلو 50 تومن با سینه را میدن. رومو میدن مثل 40 تومن. چه 65 تومن الان 65 تومن گرفته.
این از کجا میاره؟ کجا میاره؟ این از کجا میاره؟ الان برو سر 14 متر اونجا همینطور سخت. به خدا ساعت مثلا اومده مغازه‌دار مگه نبوده که اومده گرفته؟ نه رفتم داخل میگه بن گرفتم. این بن از کجا گرفتن که اینا دارم میدم مور میدم؟ هر کی میاد میگه 10 تا 5 تا میگیره میگم این مغازه‌دار مغازه‌دار من 5 تا میبره یا 10 تا میبره. نه که میاد هر کدومش 2 تا 3 تا میبره میگه من بن دارم. بگم ما بریم بن بگیریم. من از ساعت 7 اینجا هم، حالا قبل من 5-6 دفعه بودم. آره از ساعت 7 اومدید؟ آره آره. بعد این صفحه امروز تشکیل شد یا قبلا هم بوده؟ الان یه هفته است. یه هفته است همینجوری. نمیدونم الان چی شده، جبه ایچ شده چی شده. دیروز اومدم تا ساعت 12 وایستادم یه دونه مرغ هم به من نرسید رفتم. صف وایستادی به تو نرسید؟ باز دوباره امروز اومدم. هر روز به طور متوسط 200 تا 250 کیلو به ما تحویل داده میشه. حدوداً یه هفته هستش این هر روز این صفو داریم. حدوداً نیم ساعت طول میکشه تموم میشه، تموم دیگه صف هم تموم میشه. ما از مسئولین خواهش میکنیم که راهکارهای علمی در پیش بگیرن. اگه عرضه زیاد بشه قیمت خود به خود میاد پایین. همه جای دنیا هم عرضه و تقاضا قیمت رو تعیین میکنه. شما برای خرید مرغ اومدید؟ آره دیگه تموم شد نرسید که نرسید. یه دونه ببریم عید بخوریم اونم نرسید. امروز اومدید صف یا قبلا هم صف بودید؟ امروز میایم صف نمیرسه میده. ساعت 8 میگم بیان ما ساعت 8 اومدیم الان داریم میریم ریچی ریچی. خوش نمیاد مردم اینطوری اسیر کنن. خدا رو شاهد میگیرم شب و روز هم شده مرغ گرفتن ارزون تر از همه چیزا بود. ماکسم هم برمیدارم خودم هم بچه جنگ و انقلابم. به رحمی به این ملت بکنیم. این مردم مردمان خوبی هستند خدا شاهده. وایدای پرورش مرغ گوشتی حلقه واسط بین وایدای مرغ مادر و کشتارگاه ها و مراکز عرضه هستند و بر اساس اون جوجه‌ای که در سطح کشور تولید میشه پرورش مرغ و عرضه مرغ گرم به بازار رو انجام میدن و در حال حاضر هم با توجه به اهرم هایی که وجود داره وایدای مرغداری ما هم در کل کشور مرغ رو به نرخ مصوب نهایتش 1000 تومان بالاتر با توجه به اون وضعیتی که کشتارگاه در پرداخت وجه داره دارن این مرغ رو عرضه میکنن. اما ما شاهد این هستیم که مردم دسترسیشون به مرغ دولتی بسیار کم هستش و بسیاری از جاها کمبود این مرغ وجود داره. علت اصلی دو چیز میتونه باشه. یا در سیستم توزیع و سامانه توزیع پس از کشتار هیچ گونه نظارتی وجود نداره و این مرغ ها از مسیر اصلی خودشون منحرف میشن و یا اینکه آمار تولید جوجه یک روزه کشور توسط وایدای مرغ مادر واقعی نیست و جوجه ریزی های انجام شده به تبع اون هم واقعی نیست و نیاز به راستی آزمایی داره. مردم، متولیان صنف مرغداران گوشتی و حتی مرغداران هیچ کدام خود را در وضعیت فعلی دخیل نمی دانند. اما نسبت به وضعیت پیش آمده در بازار مرغ که ارزان‌ترین فراورده پروتئینی برای مردم محسوب می شود، گلایه‌مندند و منتظرند تا دستی از غیب برای برطرف کردن مشکلات بیرون بیاید.